بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در رابطه به مسائل جهان صحبت میکنیم دوستا. مسائل را که خداوند متعال در قرآن کریم را برای ما بیان نموده است و اشارات زیبایی کرده است که انسان ها باید به همون مسائل متوجه شوند. و هدف از این که خداوند جهان را آفرید و ما انسان ها جز این جهان هستیم که بالای کره خاکی زندگی میکنیم، در زمین زندگی میکنیم، باید آن چیزهایی را که خداوند آفریده است دو فکر بکنیم و باندیشیم. امروز علم در حالت ترقی و پیشرفت است دوستان. علم بشر در حالت ترقی و پیشرفت است. با مرور زمان انسان ها به چیزهای جدید دسترسی پیدا میکنند. اگر ما به یک سال گذشته ببینیم و سال جدید، به این معنی است که در طول این سال انسان ها چقدر ترقی کردن، چقدر پیشرفت کردن در تمام ابعاد زندگی، در تمام مسائل. پس پیشرفت و ترقی انسان ها به اساس علم هست. علم کی داده برشان؟ خداوند متعال داده است. و علم الانسان ما لم یعلم. خداوند تعلیم داد به انسان چیزهایی را که نمیدانست. یعنی اول انسان نمیدانست ولی خداوند این علم برش داد. پس انسان در همین علم ترقی کرد، پیشرفت کرد، نوآوری کرد، به چیزهای جدیدی اونها دسترسی پیدا کردن در رابطه به جهان و در رابطه به زمین. دوستا، یکی از چیزهایی را که خداوند متعال برای ما انسان ها آفریده است و خورشید هست یا آفتاب هست که او هم یکی از مخلوق خداوند است و خداوند او را به خاطر خدمت ما انسان ها و بشر و زندجان های روی زمین آفریده است. زندجان های روی زمین آفریده است. در برنامه گذشته ما یک موضوع را آغاز کرده بودیم که زمین قابل زندگی هست. خداوند شرایط زندگی را برای ما در زمین فراهم نموده است. تمام نیازهایی که بشر به او نیازمند هست او را خداوند متعال برای ما فراهم نموده است. هر چیزی که ما به او نیاز داریم او موجود هست. که یکی از نیازهای ما بشر چیست؟ وجود آفتاب هست یا وجود خورشید هست. این خورشید چی هست؟ خداوند متعال او را به خاطر چی آفریده است؟ یعنی اول باید به ایمان داشته باشیم که هر چیزی را که خداوند در این جهان آفریده است بیهوده نیست، بلکه در او فواید هست، حکمت ها هست، درس ها هست و اندرس ها هست. هیچ چیز خداوند متعال عبث نیافریده است. پس خورشید دوستا یا آفتاب به خاطر بزرگترین نعمت است، به خاطر خدمت بشر و مخلوقاتی که در روی زمین زندگی میکنه آفریده هست. و همانند آفتاب هزاران دیگر ستاره در جهان وجود دارد که او را خداوند متعال آفریده هست در مدارهای مختلف، در کهکشانهای مختلف و در فضایی که ما او را میبینیم که بین زمین و آسمان قرار دارد. خداوند زمین را برای ما انسان ها گهواره قرار داده است. در تفسیر از این که زمین گهواره است که الم نجعل الارض مهادا، به این معنی است که شرایط زندگی را برای ما خداوند متعال در روی زمین فراهم نموده است. یکی از این چیزها از نیازهای بشر وجود آفتاب است. آفتاب چی میکند؟ چرا خداوند متعال آفتاب آفرید؟ آفتاب اول چیز برای ما نور میدهد، روشنی میدهد، تاریکی شب از بین میرود و نور آفتاب جهان را روشن میسازد. یک. دو، آفتاب برای ما حرارت میدهد. وقتی که مثلا ببینین
در مناطقی که سرد هست یا سردنشین هست، اونجا مردم بیشتر به حرارت چی؟ آفتاب نیاز دارن. این حرارت چی معنی دارد؟ یعنی حرارت به این معنی است که جسم انسان چی میکند؟ متعادل نگه میدارد، یعنی تعادل دمای خورشید یا آفتاب. این چیز یکی از نعمتهای بزرگ خداوند است و امروز علم کشف کرده است که همین انرژی که استخوان‌های انسان‌ها و زنده جان‌ها به اون نیاز دارد، این به اساس همین انرژی آفتابی هست. انرژی آفتابی است. کسایی که مثلا ویتامین دالشان یا ویتامین دی شان کمتر هست، اونها به انرژی آفتابی نیاز دارند که اونها بیشتر برای همین حرارت آفتاب بنشینند تا از همین انرژی اونها استفاده بکنن. پس این از فواید آفتاب شد دوستا، از فواید آفتاب شد. سوم یکی از فواید آفتاب یا خورشیدی است دوستا که برای نباتات انرژی میدهد. امروز علما کشف کردند که همین نباتات مختلفی که از جمله درخت ها هست یا مثلا دیگر سبزیجات هست یا سبزه ها هست یا دیگر چیزایی که در تقسیم بندی نباتات می روند، اونها به انرژی آفتاب نیاز دارند. اگر انرژی آفتاب به اونها نرسد، اونها نمو نمی کند، نمی روید درست. شاید بروید ولی نتیجه درست ندهد. پس خداوند متعال آفتاب آفرید تا به نباتات انرژی بدهد. فایده دیگهش که امروز دوستان ما او را میبینیم به چشم سر، امروز یک چیزی که بزرگترین نعمت است همین برق یا روشنی هست. برق ما میگیم یا در زبان عربی را کهربا میگوین. این در قدیم زمان نبود، برق نبود. امروز برق مثلا یا برقهای آبی هست یا برقهای دیگر است که توسط وسایل یا مواد کیمیایی درست می شود. چی می شود؟ برای ما برق می دهد. برق از اون مردم استفاده های متعددی می کنند، مختلفی می کنند. یک چیزی که امروز مثلا انسان ها به او دسترسی پیدا کردن، ترقی کردن، او را به نام سولرهای شمسی یاد می کنند یا سولرهای خورشیدی یا آفتابی. این سولرها چی است؟ مثلا برای ما برق را ذخیره میکنن و ما در نتیجه ذخیره این برق از او استفاده میکنیم. حتی اگر شما شنیده باشید میگه موتورهای برقی یا موتورهای سولری یا ماشینهای برقی یا ماشینهای سولری، این چیزی از همو حرارت آفتاب چی میشود؟ شحن میشود، چارج میشود، بعد از او حرکت میکند. اول از این آفتاب، از انرژی آفتاب چارج میشود یا از حرارت آفتاب دوباره از او چی میشود؟ یعنی قابل استفاده میشود. یک چیزی بی مصرف یعنی مجانی، یک چیزی مفت، انرژی مفت که ما انسان از او استفاده میکنیم. هیچی از دیگر فواید آفتاب است که خداوند متعال او را آفریده است. ولی چیزی مهمی که خداوند آفتاب آفریده است، وجود حیات بالای زمین به اساس وجود آفتاب یا خورشید است. همین خورشید است که برای ما زندگی را متعادل ساخته است. اگر آفتاب نمی بود ما چگونه زندگی میکردیم؟ و در عین وقت دوستان آفتاب با وصفیازی که در حال حرکت است، برای ما همین نعمتها را مفرستد به امر الهی، به حکم خداوندی و این سنت الهی است. خداوند بقای زندگی ما را بسته نموده است به وجود همین کائنات که او چی است؟ مثلا آفتاب است، مهتاب است و دیگر کائنات فضایی هست. و یکی از همین نعمتایی که خداوند متعال در آفتاب گذاشته است تعادل دمای خورشید است. تعادل، هر چیز که از حد بیشتر شد او سبب نابودی انسان ها می شود که او را حتی ما در کتاب‌های دینی به نام اسراف یاد میکنیم. وقتی که هر چیز به مرحله اسراف رسید،
یعنی او مرحله چیست؟ مرحله است که یا انسان ضرر میبیند یا انسان ها در نتیجه از اون نابود میشود. یعنی اسراف چرا میگوید؟ بیشتر از حد بیشتر. یک انسان از حد بیشتر بخورد یا بنوشد چی میشود؟ در نتیجه سیری یا خوردن نوشیدن شاید از بین برود. لذا تعادل در خوردن و نوشیدن امر خداوند است. کلوا واشربوا ولا تسرفوا، اسراف نکنید. چرا؟ به خاطر از اینکه اسراف سبب بیماری شما می شود، اذیت شما می شود، شاید سبب مرگ و میر شما شود. پس تعادل در هر چیز شرط است دوستان. خداوند آفتاب یا خورشید را آفریده هست، ولی دمای اون خورشید در هسته آن خیلی زیاد هست، به میلیون ها درجه چی حرارت میرسد. یعنی دمای خورشید در مو هستیش که است، یعنی درجه حرارت هسته‌ای خورشید چقدر است؟ میلیون ها درجه میرسد درجه حرارت از او. ولی چیزی را که این آفتاب برای ما میفرستد خیلی کم هست، به شکل متعادل او را برای ما میفرستد تا ما از همین حرارت استفاده کنیم و اذیت نشویم. اگر این دمای خورشید بیشتر شود هم اذیت میشویم، اگر کمتر شود هم اذیت میشویم. ببینین این خداوند متعال به شکل چی؟ به شکل متعادل برای ما یعنی فرستاده است که او را میفرستد برای ما درجه حرارت تا ما از او استفاده کنیم. در کشورهایی که مثلا درجه حرارت بیشتر می شود، نهایتا مثلا به 50 می رسد یا حتی به 55 می رسد. وقتی که درجه حرارت به 55 برسد او سبب حریق می شود. یعنی سبب می شود که در اونجا آتش سوزی های صورت بگیرد. همه چیز می سوزد، آتش می گیرد. یعنی 55 درجه خیلی زیاد است. اگری به 60 درجه برسد دیگر زندگی یعنی این زمین قابل زندگی نیست. یعنی اگر 60 برسد 70 یا 80 یا دیگر تو این انسان ها زندگی کرده نمیتوانند. پس این خداوند متعال به شکل متعادل برای ما آفریده است که باید همین حرارت به شکل متعادل برای ما بفرستد. اگر عکسش بگوییم، اگر عکس تعادل دمای خورشید بگوییم که در اونجا عکسش چیست؟ یعنی عکس حرارت سردی هست، یکی گرمی است یکی سردی است، یکی حرارت است یکی برودت است. یعنی حرارت به معنای گرمی، برودت به معنای سردی. دمای آفتاب یا خورشید در مرحله تعادل قرار دارد، یعنی در مرحله وسط هست. نه اینکه یعنی همین اهل زمین یا باشندگان زمین از شدت برودت اذیت شوند و از شدت حرارت اذیت شوند، بلکه به شکل متعادل این درجه حرارت به زمین میرسد که انسان ها دیگر زنده جان ها از اذیت در امان باشند، از اذیت در امان باشند. لذا خداوند متعال به بسیار شکل دقیق مسافه زمین و آفتاب یا خورشید تعیین نموده است تا از زمین مسافه نه دور شود و نه بیشتر نزدیک شود. اگر بیشتر دور شود آفتاب فاصلش با زمین منجر به انجماد میرسد، یعنی منجمد می شود از شدت برودت. اگر کمی نزدیک شود زمین می سوزد در نتیجه شدت حرارت. پس خداوند متعال زمین را در مدار خود و در مدار آفتاب و خورشید آفریده است و آفتاب را هم در مدار معین آفریده است که حرکت بکنند و سبب خدمت انسان ها شوند. از کجا می دانیم دمای مرکز خورشید چقدر هست؟ هرچند کسی به مرکز خورشید دسترسی ندارد، اما با استفاده از اصل تعادل فشار هیدرواستاتیکی می توان به طور غیر مستقیم دمای این منطقه را تخمین کرد. یعنی ما نمی توانیم که همو دمای هسته‌ای خورشید بدانیم که چقدر هست، ولی در نتیجه تعادل فشار
هیدرو استاتیکی میتوانیم او را به شکل غیر مستقیم چی کنیم؟ او را تخمین بزنیم. این اصل میگوید فشار رو به مرکز ناشی از گرانش خورشید باید با فشار رو به بیرون ایجاد شده به وسیله گازهای داغ هسته آن برابر باشد، وگرنه خورشید باید در اثر اضافه فشار منبسط یا منقبض می شود. اما می دانیم که این طور نیست. به عبارت دیگر، مثلا حال ما در رابطه با مسئله تعادل حرارت خورشید صحبت می کنیم. یعنی به عبارت دقیق تر اگر بگوییم که با دانستن حجم چگالی خورشید می توانیم فشار ناشی از گرانش در مرکز آن را حساب کنیم که چیزی حدود 300 میلیارد اتمسفر از طرف دیگر چون دما مستقیما با فشار یک گاز مرتبط هست می توانیم محاسبه کنیم که برای خنثی کردن این فشار درون سو مرکز خورشید چقدر باید داغ باشد. یعنی ما حال می بینیم که مرکز خورشید باید درجه حرارتش چقدر باشد. این را وقتی که ما مقایسه میکنیم با همین حرارتی که به زمین مفرستد و همون سیستم های معرفت یا شناسایی درجه حرارت، علما تخمین زدن که به همین اندازه می باشد. دمای مرکز خورشید چیزی حدود 15 میلیون درجه سلسیوس به دست می آید که 2500 برابر دمای سطح آن هست. سبحان الله، 2500 برابر دمای سطح آن هست. یعنی در نتایج اخیر با ابداع روشی به نام لرزه نگاری خورشیدی امکان اندازه‌گیری مستقیم این دما به دست آمده است. یعنی امروز انسان ها در رابطه با شناسایی دمای مرکز خورشید به شکل تخمینی ایره چی کرده است، ایره بیان نموده است که درجه حرارت این خورشید چقدر هست و چقدر باید باشد. این چی هستی؟ یعنی به شکل تخمینی را بیان کرده است، نه به شکل یقینی، چرا که انسان ها آنقدر توان ندارند که به یعنی منطقه مرکزی خورشید دسترسی پیدا بکنند، بعد از او باز دمای او را تخمین بکنند. این همش به شکل تخمینی هست که انسان ها چی کرده است او را برای ما بیان نموده است. این به شکل مختصرا دوستا موضوعی ازی بود که یکی از همون کائناتی که خدا آفریده است و ما در روی زمین زندگی میکنیم و به او نیاز داریم، او دمای خورشید است یا تعادل دمای خورشید است. این موضوع را انشاءالله در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم دوستا. با امید از اینکه بهره برده باشین و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.